توی این ویدیو میخوایم در مورد یه حادثه هولناک هواپیمایی صحبت کنیم و از دروازه زمان عبور کنیم تا به روز حادثه سفر کنیم. پس تا آخر این ویدیو همراه ما باش. در 23 مارس 1994 یعنی یه چیزی حدود 30 سال پیش پرواز شماره 593 ایرفلوت داره توی مسکو آماده میشه که به مقصد هنگ کنگ پرواز کنه. شاید فکر کنید چون شرکت ایرفلوت روسیه این هواپیما هم روسیه، اما نه، این یک ایرباس A310 نوع نو بود. کاپیتان این پرواز آندری ویکتورویچ دانیلو 40 ساله بود که بیشتر از 9500 ساعت سابقه پرواز داشت. کمک خلبان واسیلیویچ پیسکارو 33 ساله بود که اونم بیشتر از 5800 ساعت سابقه پرواز داشت. این یه پرواز طولانی بود، یعنی 13 ساعت پرواز. برای همین یه کمک خلبان اضافه هم داشت که اسمش یاروسلاو کودرینسکی بود. این کمک خلبان اضافه هم 8940 ساعت سابقه پرواز داشت و وظیفه داشت اگه خلبان یا کمک خلبان خسته شد کمکشون کنه. با کمال تعجب توی این هواپیما یه خلبان دیگه هم بود. البته این خلبان مسافر بود، خلبانی به نام ولادیمیر مکروف که یه خلبان با تجربه بود و در بین مسافران نشسته بود. یعنی الان 4 تا خلبان تو هواپیما هست، 3 تا رسمی، یه دونه هم غیر رسمی. اما هواپیما کاملا پر نیست، فقط 75 تا مسافر داره و از مسکو بلند شده. 2 ساعت بعد از اینکه هواپیما از مسکو بلند میشه، دانیلو یعنی کاپیتان اصلی از صندلی بلند میشه و به خلبان اضافه یعنی کودرینسکی میگه یکم بشین جای من تا من برم کمی استراحت کنم. کودرینسکی میشینه جای کاپیتان و دانیلو میره توی قسمت مسافران و چون خلوت بوده تخت میگیره میخوابه. اون چون واقعا خسته بود میخواست 1-2 ساعت بخوابه، بعد بیاد دوباره سکانو بگیره تو دست خودش. کودرینسکی که نشسته بود جای کاپیتان خیلی خلبان با تجربه‌ای بود و با ایرباس A310 هم بیشتر از 1000 ساعت سابقه پرواز داشت. برای همین این هواپیما رو خوب میشناخت. جالب اینه که 2 تا از بچه‌های کودرینسکی هم توی هواپیما بودن که یکیشون یه پسر 15 ساله به نام اندار و دیگری هم یه دختر 13 ساله به نام یانا بود. در اون لحظه که پدر این 2 تا بچه کاپیتان هواپیما بود، از موقعیتش استفاده میکنه و بچه‌هاش صدا میکنه که برن داخل کابین هواپیما رو ببینن. البته باید بدونین که در اون دوران نشون دادن کابین خلبان به بچه‌ها و غیره جرم نبوده، چون بعد از 11 سپتامبر قوانین هواپیمایی سخت‌تر شد و خیلی چیزا ممنوع شد. کودرینسکی بچه‌ها رو میبره تو کابین خلبان در حالی که خودش جای خلبان اصلی داخل کابین بود و تجربه بالایی نداشت. اون اینجا یه اشتباه بزرگ میکنه. اون به بچه‌هاش میگه میخواین بشینین جای خلبان که ببینین هدایت هواپیما چه شکلیه؟ و متاسفانه بچه‌ها هم که ذوق زده شده بودن قبول میکنن. اول دخترشو میشونه روی صندلی و در این لحظه هواپیما در حال کنترل اتوماتیکه، یعنی اتوپایلوت. ولی با این وجود به دخترش میگه نترس، سکانو چپ و راست کن و ببین کنترل هواپیما چجوریه. و چون رو اتوماتیک بود کنترل دستی هیچ تأثیری نداشت. چند دقیقه بعد که یانا هواپیما سواریشو میکنه، اندار همون پسر 15 ساله میشینه روی صندلی. در این لحظه به غیر از کاپیتان اصلی که برای استراحت رفته بود، توی کابین خلبان ها هم کودرینسکی و بچه هاش هستن، هم کمک خلبان. البته اون خلبان مسافری که توی قسمت مسافران نشسته بود و میخواست بره هنگ کنگ هم اومده بود و داشت با خلبان های دیگه صحبت میکرد. هر ستای اونا دارن میبینن که یه بچه 15 ساله کنترل رو گرفته تو دستش، اما مهم نمیدونن چرا، چون هواپیما رو اتوماتیکه و در حال گپ و گفت با هم دیگه بودن. توجه داشته باشین همه این صحبت هایی که توی کابین داره انجام میشه داره روی جعبه سیاه هواپیما ضبط میشه. برای همین ما میتونیم دقیق بگیم که اینا با هم چه گفتگوهایی داشتن. یانا وقتی پشت فرمون نشسته بود زیاد به چیزی دست نزد، اما وقتی الدار نشست روی صندلی خلبان شروع کرد به همه چی دست زدن، مخصوصا کنترل اصلی یا همون فرمون هواپیما رو چپ و راست میکرد و بالا پایین.
این سه تا خلبان هم داشتن با هم دیگه حرف میزدن و اصلا حواسشون نبود که این بچه داره چیکار میکنه. سیستم هواپیما وقتی میبینه بیشتر از 30 ثانیه به کنترل های هواپیما دست خورده، خودش اتوماتیک از اتوپایلوت در میاد و کنترل میفته دست خلبان. حالا خلبان کیه؟ الدار 15 ساله. وقتی اتوپایلوت خاموش میشه، یه چراغ اخطار روشن میشه، اما اون سه تا خلبان که حواسشون نبود و این بچه هم که اهمیت نمیده. پس آروم آروم هواپیما میچرخه به طرف راست. حالا جالب اینجاست که خلبان‌ها اصلا حس نمی‌کنن که هواپیما داره کج میشه، تا اینکه الدار به باباش میگه چرا هواپیما داره کج میشه. سه تا خلبان هم یه دفعه حرفشون رو قطع میکنن و میگن واقعا چرا هواپیما داره کج میشه؟ مگه رو حالت اتوماتیک نبود؟ تا اینا به خودشون بیان و ببینن چه خبره، هواپیما بیشتر کج میشه، به طوری که میخوابه رو پهلوی راست. این سه تا خلبان یه دفعه به خودشون میان و میبینن وای این چه وضعیه؟ هواپیما نه تنها به طرف راست رفته بود، بلکه تهش هم رفته بود رو به پایین و اینا چسبیده بودن به ته کابین. اونا چون نمیتونستن خودشون رو برسونن به صندلی خلبان، به این بچه میگن که چیکار کنه و چیکار نکنه. اونا به قدری هول شده بودن و بد ترسیده بودن که این ترس منتقل میشه به پسر بچه و اونم وحشت زده میشه و حرفای اینا رو اصلا درست نمیفهمه. پیسکارو خودش رو میرسونه به صندلی کمک خلبان، اما به قدری جاذبه داره میکشدش پایین که فقط یه دستش رو میتونه برسونه به کنترل ها. هواپیما وقتی اینجوری کنترلش رو از دست میده بهش میگن استال، که اگه به فارسی ترجمه کنیم میشه واموندگی. ایرباس A310 یه سیستم اتوماتیک داشته که وقتی هواپیما استال میشه سعی میکنه دماغ هواپیما رو بیاره پایین و هواپیما رو صاف کنه، در صورتی که اینجا این کار به درد نمیخورد. تو این لحظه هواپیما سعی میکنه خودش صاف کنه، اما الدار داره دستکاری میکنه و کمک خلبان هم فقط یه دستشو تونسته برسونه به دم و دستگاه. به همین علت سیستم خودکار ایرباس در اینجا دچار اشتباه میشه و به جای اینکه هواپیمایی که عقبش رفته پایین و کج صافش کنه، یه دفعه دماغ هواپیما رو میندازه رو به پایین. یعنی هواپیما شیرجه میزنه به طرف زمین، اونم با سرعت 40,000 فوت در دقیقه. یعنی تا زمین فقط زیر 1 دقیقه فاصله داره. وقتی دماغ هواپیما میره پایین، تو کابین مسافرات داد و فریاد میشه. همشون وحشت زده دارن به همدیگه میگن چیکار کنیم. تو همین لحظه ها که هواپیما داره شیرجه میزنه تو زمین، پیسکارو با آخرین توانی که داره سعی میکنه کنترل رو بکشه پایین که دماغ هواپیما بیاد بالا و موفقم میشه. دماغ یه مقدار میاد بالا. حالا هواپیما صاف میشه و کودرینسکی فوراً پسرش رو از رو صندلی خلبان بلند میکنه و خودش میشینه جاش. به قدری مضطرب بودن که دماغ رو به قدری میکشن بالا که هواپیما برمیگرده رو به بالا، کاری که باعث میشه دوباره هواپیما استال یا دچار واموندگی بشه. سیستم خودکار ایرباس وقتی میبینه دوباره هواپیما دچار واموندگی شده سعی میکنه درستش کنه. موفقم میشه، دوباره هواپیما صاف میشه، اما دیره، چون با زمین فقط زیر 100 متر فاصله داره. برای همین دیگه فرصت ندارن هواپیما رو بکشن بالا و دوباره بلند بشن. A310 با 75 تا مسافرش با سرعت بالا میخوره رو زمین، حادثه ای که هواپیما رو پوچ میکنه و هیچ کس زنده نمیمونه. آخرین حرفی که توی جعبه سیاه ضبط شده اینه. کودرینسکی میگه همه چی خوبه، فقط آروم بکش بالا. یعنی کنترل هواپیما رو به دست آورده بودن ولی دیر شده بود و دیگه رو زمین بودن. وقتی این حادثه اتفاق میفته هیچ کس نمیدونست چرا این اتفاق افتاده. همه میگفتن این حتما یه حمله تروریستی بوده. بعد از چند هفته که جعبه سیاه خوندن کاملا فهمیدن که چه اتفاقی افتاده و 100% تقصیر رو انداختن گردن خلبان‌ها. چون یکیشون که رفته بود خوابیده بود، یکیشون بچه گذاشته بود پشت فرمون، اون یکی هم که داشتن با هم دیگه درد دل میکردن. البته انجمن بین‌المللی حمل و نقل هوایی یا IATA به ایرباس هم سر این پرواز اخطار میده و میگه اتوپایلوت هواپیما یا سیستم خودکارش نباید به این راحتی غیر فعال بشه.
اگر هم غیر فعال میشه باید یک آژیر بلند بزنه که همه بفهمن. خود ایرباص هم این واقعه رو برد توی سیمولاتور A310 که دقیقاً شبیه سازی کنه و ببینه چی شده. اونا به این نتیجه میرسن که اگه خلبان‌ها در اون موقعیت اصلاً به هیچی دست نمیزدن، خود هواپیما خودش رو صاف میکرد. خوشبختانه دیگه الان کسی نگرانه که همچین چیزی نیست، چون بعد از 11 سپتامبر هیچ کس حق نداره به غیر از خلبان و کمک خلبان وارد کابین هواپیما بشه و همیشه هم درش باید قفل باشه. اگر هم یه خلبان بخواد بره دستشویی یا بره استراحت کنه، باید یه مهماندار وارد کابین بشه و به جای اون بمونه تا خلبان برگرده. نه اینکه بشینه پشت فرمون، فقط باشه که کمک خلبان یه خلبان تنها نباشه. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه ما بودین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از انتشار ویدیوهای بعدی ما با خبر بشید.